درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. امروز یک شنبه 9 آذر ماه برابر با 30 نوامبر 2025 میلادی هست و این هم 127مین گزارش آپوزیتی هستش که تقدیم حضورتون میکنم. تمرکز اصلی این برنامه روی سخنرانی اخیر علی خامنه‌ای ملقب به رهبر فرسودگانه و بعدم می دوسته خبر راجع به خود آمریکا و دنیا رو با همدیگه بررسی میکنیم، ولی بیشتر برنامه مختص این سخنرانی آخر هست که خب یه قسمتش رو من دیدم که خیلی چرخی توی شبکه‌های مجازی، اما این سخنرانی نکات دیگری هم داشت. من یکی دو نکته در مسئله بسیج، درباره بسیج میخواستم عرض بکنم. مایل بودم در جمع بسیجیان این رو بگم که متاسفانه توفیق پیدا نکردم. چرا توفیق پیدا نکرده؟ اگه گفتین هم بسیجیان حاضرن، هم حسینیه سر جاشه، هم جنگ نیست. چرا این بسیجیان هم که آماده به خدمت هم بدو میان اونجا خبردار وای میسن؟ چرا توفیق پیدا نکرده به نظرتون رهبر فرسودگان برای بسیجیانش سخنرانی بکنه؟ برای اینکه میترسد یه وقت ممکن اسرائیلیا یا آمریکایی بیان یه بمب اونجا بندازن. برای همین از ترسش در یک زمان و مکان نامعلوم این سخنرانی رو انجام داده، بعد هم داده به صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش کنن. و یعنی هر سال این دیدار بسیجیان و خامنه‌ای انجام میشد تو هم حسینی پشت خونش. چرا الان نباید انجام بشه؟ تنها دلیلش همین ترس است. ما میبینید که امروز در خیابانهای کشورهای غربی، کشورهای اروپا و حتی خود آمریکا به نفع مقاومت شعار میدن، به نفع مقاومت غزه و مقاومت فلسطین شعار میدن. یعنی این رویش عظیم و ارزشمند که از ایران آغاز شد، این امروز به تدریج در بخش عظیمی از دنیا گسترش پیدا کرده. بله، بلاحت حد و مرز نداره. خیلی راحت بسیجیان لندنی داریم، الان بسیجیان او نیویورکی داریم که همینجوری پرو پالستاین، پرچم پالستاین رو دستشون میگیرن و میچرخن. یعنی این مخصوصا گذاشتم برای بسیجیان شعبه نیویورک و لندن تا ببینن که دارن با این کارشون از کی حمایت میکنن. البته خیلی هاشون میدونن، خیلی هاشون استخدام همین سیستم هستن برای این کار، ولی برای ثبت در تاریخ خواستم اینجا بذارم باشه که شک و شبهه برطرف شه، مشخص بشه که تمام این تظاهرات های پرو پالستاین ریشش کجاست. اگر بسیج سر حال باشه، با نشاط باشه، زنده باشه، اون پدیده مقاومت در مقابل زورگویان عالم، در مقابل ستمگران عالم، این پدیده زنده خواهد موند و رشد خواهد کرد. هرچند که زورگوتر و ستمگرتر از جمهوری اسلامی دنیا به خودش ندیده، ولی اگر بسیج جمهوری اسلامی زنده باشه و سرحال باشه، پدیده مقاومت همون تروریست بازیه دیگه. این شما ببینید تمام گروهایی که اسمش مقاومت روش میذارن کیان؟ حوثیای یمن، حزب الله لبنان، حماس، اینان دیگه. اینا تمام گروههای تروریستی هستن که اینا بهشون میگن مقاومت، بقیه دنیا بهشون میگن تروریست. بنابراین اگه بسیج جمهوری اسلامی زنده باشه، تروریستای دنیا هم زنده هستن، ولی خودش شک داره، میگه اگر زنده باشه، یعنی اینکه همیشه زیادم زنده نیست، یه جورایی به تنفس مصنوعی احتیاج پیدا کرده. یک چهره رسمی و سازمانی بسیج دارد که بخشی از سپاه پاسداران انقلاب اسلامی است. عرض نکردم که بسیج همون تروریسته یا مقاومت همون تروریسته. سپاه پاسداران چهره رسمی و سازمانیشه طبق گفته خود رهبرشون دیگه. من که از خودم در نمیارم، استکبار و معاندین هم نمیگن. خود رهبر جمهوری اسلامی داره میگه که این چهره سازمانی بسیج همین سپاه. خب سپاه چی کار میکنه؟ جنگل ها رو خوش میکنه، محیط زیست رو نابود میکنه، سدسازی میکنه، راههای غیر
استاندارد میسازه، مردم تو اون راه کشته میشن، راهسازی میکنه، قاچاق میکنه. برادران قاچاقچی معرف حضورتون هستن، سالی 20 میلیارد دلار قاچاق میکنن. مقاومت، شاخه سازمانی مقاومت همین سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. سازندگان ابزارهای نظامی بسیجی هستند. اون که موشک رو یا دیگر ابزارهای نظامی رو طراحی میکنه، اونی که میسازه، اونی که پرتاب میکنه، اونی که دهها خدمات پیرامونی اونها رو انجام میده، همه اینها بسیجی هستن. توجه کردی؟ سازندگان موشک و پرتاب کنندگانشون دانشمندان خاص میهن پرست و اینا نیستن، همون بسیجیان دو عالم هستن. همون کسانی هستن که گوش به فرمان همین رهبر متوهم جمهوری اسلامی هستن که ایران رو نابود کردن. که ما در جنگ 12 روزه ملت ایران هم آمریکا رو شکست داد، هم صهیونیست ها رو شکست داد. بدون تردید آمدن، شرارت کردن، کتک خوردن و دست خالی برگشتن. باشه، تو بردی، اونا دست خالی برگشتن. عمه من بود رفته و صدمه زیر زمین قایم شده بود. شما کافی فقط هشتگ موش علی رو سرچ بکنین تا ببینین که کی برد کی باخت. و جالبه که بعد از 12 روز هم بازم راضی نمیشد از زیر زمین بیاد بیرون. یه 2-3 هفته دیگه طول کشید تا بالاخره بهش قبولوندن و باوروندن که بابا جنگ تموم شده، پاشو بیا رو زمین 2 تا سخنرانی کن، خودتو نشون بده دیگه. اینی که مردم یادشون نرفته که ما در جنگ 12 روزه ملت ایران هم آمریکا رو شکست داد، هم صهیونیست ها رو شکست داد. بدون تردید آمدن، شرارت کردن، کتک خوردن و دست خالی برگشتن. اونا دست خالی برگشتن. همه فرماندهان شما رو که دود کردن رفت رو هوا. برنامه هسته‌ای رو از زیر زمین اونم دود کردن رفت هوا. تمام پایگاه‌های موشکی رو هم که رفتن زدن. تمام لانچرهای تو بیابونا رو هم رفتن زدن. دیگه چی رو باید میزدن که دستشون پر باشه؟ همه فرماندهان درجه‌ای که تو کوچه پس کوچه ها گرفتن زدن کشتن. خب این هم به هر حال فقط برای ثبت در تاریخ گفتم که آیندگان بدونن که آخوند چه جور موجودیه، تا چه اندازه میشه به حرفهای یک آخوند اعتنا کرد. تازه این آخونده هست، یعنی ولی فقیه، بالاترین آخوند هست که اینقدر حقه باز هست. بله، شرارت کردن، یعنی اما دست خالی برگشتن، یعنی به هیچ کدام از هدفهای خودشون نرسیدن. راست میگه. همین قد که جمهوری اسلامی رو گذاشتن اونجا بمونه، همین برای رهبر فرسودگان یک پیروزی به حساب میاد. در ادامه حرفش اینو داره میگه، یعنی اینکه تمام اون فرماندهایی که دود شدن رفتن هوا ارزشی نداشتن. برنامه هسته‌ای که میلیاردها دلار هدر دادن، میلیاردها دلار ثروت ایران رو، و این همه سر کار گذاشتن مردم ایران رو، بیشتر از همه این همه تحریم رو دوش مردم ایران گذاشتن به خاطر همین برنامه هسته‌ای فسکی که به همین راحتی دود شد رفت هوا. برای همین برنامه بود و این برنامه رو ظرف 12 روز از دست دادن. عراق و نطنز و فردو و همه جا همش دود شد رفت هوا. اینکه در این جنگ 12 روزه آمریکا به شدت ضرر کرد. بله، آمریکا به شدت ضرر کرد، یه ذره هم ضرر نکرد، به شدت ضرر کرد. لابد جمهوری اسلامی هم به شدت پیروز شده. آدولف هیتلر هم همینو میگفت. یه هفته بعد با دوست دختری زیر زمین خودکشی کرد. قذافی هم همینو میگفت. یه هفته بعدش از تو سوراخ فاضلاب درش آوردن. صدام حسین هم همینو میگفت. یه ماه بعدش باز تو درش آوردن. خامنه ای همین راهو انتخاب کرده. آدولف هیتلر هم بعد از اینکه تمام اروپا رو ازش گرفته بودن، ارتش سرخ روسیه هم این ور پشت دروازه‌های برلین بود، همچنان داشت شاخشونه میکشید برای دشمنانش و مردم آلمان رو به کشتن میداد. اینو برای این میگم که بسیجیان دو عالم بدونن که اگر هنوز همچنان، فکر نمی کنم البته، ولی اگه همچنان این حرفا رو باور دارن،
بدونن که کلاشون پس معرکه است و این بلا سر آدمای دیگه هم قبلا اومده. حواسشون باشه فقط. حالا البته شایعاتی درست میکنن که ایران، دولت ایران به واسطه فلان کشور پیغام فرستاده به آمریکا. دروغ محض که چنین چیزی حتما وجود نداشت. پس اینی که عباس ارواقچی گفتش که من با ویتکاف توی گروه واتساپی هستم، این دروغ محض بوده. خب این هم دست‌پرورده خودتونه. که خبر خوب اینی که خامنه‌ای داره اینو به این شدت و با این محکمی داره رد میکنه، یعنی اینکه اون دوستانی که نگران معامله آخوندها با ترامپ بودن دیگه نگران نباشن. یعنی یه جورایی خامنه‌ای نتونسته به توافقی برسه که دوست داره با ترامپ، برای همین مجبوره بیاد بگه که نه اینا دروغ محضه و همچین کاری ما نکردیم. این یه چنین دولتی در قرآن نیست که کسی دولتی مثل جمهوری اسلامی به دنبال ارتباط با او و همکاری با او باشه. بله، جمهوری اسلامی فقط با تروریستا همکاری میکنه، با حوثیای یمن و خالد مشعل در حماس و با اینا رفیقای جمهوری اسلامی یا آدمکش سوریه بشار اسد و اینا دوستای جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی هیچ وقت نمیتونه با دولت آمریکا رابطه داشته باشه، رابطه دوستانه داشته باشه. بعد از این رهبر فرسودگان، بعد از این حرفا که برای ما مشخص کرد که کی برده کی باخته و اینا، رفت سراغ یه چند تا توصیه که این توصیه ها نکات، یعنی حاوی یک سری نکته است راجع به حقیقت جمهوری اسلامی. در برابر دشمن همه با هم باشیم. اختلافاتی وجود داره در بین اقشار مختلف یا جناح‌های سیاسی مختلف، اختلافاتی هست باشه، لکن در مقابل دشمن مثل دوران جنگ 12 روزه. این توصیه بدان معناست که اختلافات شدیدی در درون جمهوری اسلامی حکم‌فرماست. برقراره که نصیحت‌های خصوصی رهبر فرسودگان جواب نداده و جوابم نمیده. بنابراین ما باید شاهد بالاتر گرفتن این اختلافات باشیم و این اختلافات به فروپاشی جمهوری اسلامی میتونه برسه. توصیه بعدی از رئیس جمهور محترم و دولت خدمتگزار حمایت کنیم. کارهای خوبی رو شروع کردن. این بدان معناست که کسی از پزشکیان حمایت نمیکنه. توصیه بعدی از اسراف اجتناب کنیم. هممون اسراف در آب، اسراف در نان، اسراف در گاز، اسراف در بنزین، اسراف در ارزاق و خوراکی ها و ارزاق روزانه. این توصیه هم بدان معناست که در آب و برق و گاز و ارزاق روزانه و بنزین و اینا دچار کمبود شدید جمهوری اسلامی. آخرین توصیه من ارتباط با خدا رو بیشتر کنید. برای باران، برای امنیت، برای عافیت، برای همه چیز از خدای متعال کمک بخواهید. با خدا حرف بزنید، از خدا بخواهید، متضرعانه به درگاه خدا برید. همین آدمی که توصیه میکنی که الان برای همه چی برین دعا کنین، از خدا بخواین، و خودش با اینکه اینقدر نزدیک به خدا بود، نماینده امام زمانه، ولی موقع جنگ 12 روزه همین آدم رفته بود 100 متر زیر زمین قایم شده بود که حتی بمبای سنگرشکن هم بهش نرسن و حتی بعد از جنگ هم حاضر نبود بیاد بالا و این راحتی بالا نمیاد. الان هم به جای اینکه بگه دعا کنه از خدا بخواد که نزننش، میره در یک مکان و در یک زمان نامعلوم سخنرانی میکنه که مبادا وقت بیان اونجا بمبی چیزی روش بندازن. ولایت فقیه همین چیزی که دیدین، این حکومت جمهوری اسلامی به یه همچین جایی رسید بعد از 46 سال رو، به غیر از اینکه ایران رو واقعا ویران کرد و دیگه دود از همه جای ایران داره بلند میشه، به غیر از اون خود سرنوشت ادامه این حکومت هم به یه همچین جایی رسیده، یک حکومت دست نشانده‌ای که به واسطه کمک‌های خارجی سر کار اومد و به واسطه کمک‌های خارجی، اندیشکده‌های خارجی تونست در قدرت بمونه هر چقدر که هولش دادن، ولی خودش دیگه به یه جایی رسیده که واقعا نمیتونه دوام بیاره. اما از اینا که بگذریم میرسیم به اخبار داخل آمریکا. یکی از اتفاقات مهمی که در هفته گذشته رخ داد توی آمریکا، کمتر از یک هفته، یک تیراندازی شد در واشنگتن دی سی
2 تا از سربازان گارد ملی آمریکا رو مورد هدف قرار دادن و یکیشون متاسفانه جون خودش رو از دست داد. اول گفتن که هر دو از کشته شدن، ولی بعداً مشخص شد که یکیشون زنده مونده و یکی دیگهشون کشته شد. یک دختر خانم 21 ساله بود به نام سارا، فامیلیش رو حفظ نکردم و ایشون متاسفانه جون خودش رو از دست داد. این موضوع از اون جهت اهمیت داره که بذارید من اینم، بله این تصویر اون بعد از حمله هست. این موضوع از اون جهت اهمیت داره که خب دونالد ترامپ خیلی میبالید به اینی که تونسته امنیت رو در واشنگتن دی سی برقرار بکنه به واسطه حضور همین نشنال گارد یا گارد ملی، و این گارد ملی هدف تیراندازی قرار گرفت. البته اون شخصی که تیراندازی کرده بود رو بلافاصله دستگیر کردن و عرضم به خدمتتون که مشخص شد یک افغانستانی هست به نام رحمان الله که فامیلیش هم خیلی عجیب غریبه، من نتونستم بخونم بفهمم که این چجوری خونده میشه این فامیلی. خلاصه این رحمان الله خان که 29 سالش هست، ایشون از افغانستان در سال 2021 وارد آمریکا شده. احتمالاً تو هم هواپیمایی که همه دست جمعی نشسته بودن چند نفر همش آویزون شدن و افتادن، اونجوری اومده توی آمریکا. و جالبتر از اون اینه که این آقا قبلا برای CIA توی افغانستان کار میکرده، CIA زمان بایدن، و زمان بایدن هم با داخل آمریکا اومده آورده شده و الان هم خلاصه اومده تیراندازی کرده و این گارد ملی رو هدف قرار داده. حالا داستان یه خورده عمیق‌تر میشه زمانی که ما بدونیم که حدود یه هفته قبلش 2 تا از سناتورها و 4 تا کانگرسمن یا کانگرسومن آمریکایی اومدن که قبلا همشون هم توی ارتش و CIA و این ور اون ور بودن، اومدن گفتن که ارتشی ها یا ماموران CIA مشخصا اونا رو خطاب کردن و گفتن که شما میتونید دستورات غیر قانونی رو اجرا نکنید، در صورتی که این همه میدونن این جزء قوانین بکنم تو قانون اساسی آمریکاست که مشخصه که عمل نمیکنه هیچ وقت. ولی اینی که یک سیاستمدار میاد اینو میگه یعنی که الان بعضی از دستورات غیر قانونیه و شما سرپیچی بکنید، یه جور تحریک آمیز هست. اینم واکنش پیت هگزت هست که به این پیامی که به هر حال این افراد دادن واکنش نشون داد. بله واکنش نشون داد و گفتش که بر این کار یه جورایی میشه. حتی خود ترامپ هم توی یکی از این تروت هایی که زد نوشت تو سوشال میدیای خودش نوشت که این کار جرمه، یه جور جرمه. چرا؟ چون شما داری سربازان ارتش رو یا فرماندهان ارتش و CIA رو که زیر نظر فرمانده کل قوا که همون رئیس جمهور باشه، این دونالد ترامپ باشه، داری اینا رو تشویق میکنید که سرپیچی بکنن و این یه گناه بزرگه، یه جور مثل خیانت هست، یه جور خیانت به کشور هست و میتونه عواقب سختی داشته باشه. البته به شدت نه به دست و پا افتادن که نه ما یه حرف غیر قانونی زدیم و از این حرفا. خلاصه بعد از این تیراندازی که توی واشنگتن شد خیلی ها این مسئله رو مربوط دونستن به همین به هر حال سخنانی که این 6 نفر گفتن و احتمالاً این 6 نفر روزهای سختی در انتظارشون باشه. این که من حالا بارها خودم اینجا گفتم بهتون که جنگ اصلی توی واشنگتن دی سی توی آمریکا داره اتفاق میفته و اون دیپ استیت یا دولت سایه سیاستمداران فاسدی رو در اختیار داره، سرویس های امنیتی رو هم در اختیار داره که خب الان ترامپ سرویس های امنیتی از دستشون در آورده، سیاستمداران فاسد هنوز هستن، همچنان دارن از این کارا میکنن، کارشکنی میکنن و این میتونه یک برگه برنده باشه برای ادمینستریشن ترامپ که برن از این راه بیفتن دنبال دستگیر کردن این سیاستمداران. من حدسم اینه که در سال 2026 ما شاهد دستگیری یک سری از سیاستمداران آمریکایی باشیم، آدمایی مثل کلینتون، هم بیل کلینتون هم هیلاری کلینتون، آدمایی مثل ادم شف، آدمی مثل جان بولتون که احتمالاً
حالا دادگاهش در جریان هست و من فکر میکنم که یک سری از این سیاستمداران و حتی خود باراک اوباما اینها روزهای سختی در انتظارشون باشه و خب دستگیری اینجور آدما به معنی درگیر شدن اون دولت یعنی باید مشخص بشه که چه کسانی به این آدما داشتن میگفتن که شما یه همچین کارشکنیایی بکنی، یه همچین قوانینی رو در آمریکا به تصویب برسونید، مثل همین آوردن پناهنده های به اصطلاح پناهنده های افغانستانی که الان میان قبلا عضو گروه های تروریستی بودن و از اینا از سومالی هم آوردن، کشورهای مختلف آوردن و اینها به نفع آمریکا یا مصالح ملی آمریکا و مردم آمریکا نبوده. خب به نفع کی بوده؟ این باید مشخص بشه که چه کسانی پشت اینجور دستورات بودن، چه کسانی پشت مسئله فساد در غذا و دارو بودن، اینکه مردم آمریکا رو مریض بکنن، اینکه داروها رو به چند برابر قیمت به مردم آمریکا بفروشن و الان دارن اینا رو درست میکنن. اینا چه کسانی دستور تصویب به این قوانین رو میدادن؟ فکر میکنم که به اونجا برسیم، امیدوارم حداقل که برسیم به اونجا. اتفاق مهم دیگه که در همین هفته گذشته افتاد، به یک مرکز استخراج نفت و گاز در کردستان عراق حمله شد. اسمش هست خارمور. به اون منطقه خارمور حمله شد که گفتن که اینو پهپاد یعنی حمله پهپادی بوده. یه چند تا منبع گفتن که این پهپادها از ترکیه اومدن زدن، چند تا منبع میگفتن از ایران اومدن. و دلیل این حمله به این مرکز به اصطلاح یعنی انگیزه تروریستی زیاد نیست، انگیزه میتونم بگم که رقابت، شاید یه جوری ربط پیدا میکنه به شرکت‌های نفتی. ترکیه خب شرکت‌های نفتی زیادی داره که در کردستان عراق فعال هستن و الان امارات اومده بوده توی این مرکز سرمایه‌گذاری کرده بوده که الان مورد هدف قرار گرفته. ممکنه یه جور تسویه حساب ترکیه با دولت کردستان عراق باشه، دولت اقلیم باشه، یا من فکر نمی‌کنم که جمهوری اسلامی نقش آنچنانی داشته توی این. برای من بیشتر شخصا انگیزه ترکیه رو بیشتر می‌بینم در این حمله. خلاصه اینم فکر می‌کنم که خبر قابل توجهی بود. خبر دیگه که خبر خیلی خیلی مهمی است و ترند شد توی توییتر برای یکی دو روز، مسئله همین خودکار اتوماتیکی بود که جو بایدن استفاده میکرد در دادن مخصوصا خیلی از عفوایی که رئیس جمهور آمریکا امضا کرد با همین اوتوپن امضا شده بود. خب اینا ترامپ یه فرمانی داد که تمام اون امضاهایی که با اوتوپن یا خودکار و الکترونیکی انجام شده باطل هست، بنابراین تمام اون عفوهای یا پاردون هایی که جو بایدن نزدیک چند هزار تا بوده اونها همه کنسل میشه. به نوعی یکی از مهمترین آدمایی که این عفو گرفته بود دکتر فاوچی وزیر بهداشت بایدن بود که در رابطه با مسئله کووید خیلی زیر سوال هست این آدم و احتمال اینم جزء همون سیاستمداران فاسد احتمال داره که در سال آینده پاش به دادگاه باز بشه و خیلی مسئله مهمی است. یکی از نکته جالب این هستش که جو بایدن تنها عفوی که با دست خودش امضا کرده عفو پسرش هست، عفو هانتر بایدن هست. بنابراین شاید خود جو بایدن هم هماهنگ بوده با این داستان شاید و میدونسته که چه اتفاقی میفته، برای همین امضای مال عفو پسر خودش امضا کرده. بقیه همه اوتوپن هست، خودکار اتوماتیک هست. و خبر بعدی مهم دیگه مسئله زلنسکی است. اینم خیلی خبر جالبی بود به نظر من و مطبوعات کلا خیلی نپرداختن به این خبر. اون رئیس چیف آف استاف، ما این شغل رو در دولت‌های ایرانی من ندیدم داشته باشیم. میتونم بگم که وزیر امور داخلی یا یک کسی که مجری امور داخلی رئیس جمهور هست، اون استعفا داد و برکنار شد به خاطر اینکه یا فرار کرد
به خاطر اینکه پرونده فساد مالیش در اومد. جالبه که در اوکراین یک وزارتخونه به اسم وزارت مبارزه با فساد مالی است و بعد از اینکه این آدم رفت مشخص شد که بله آقای ولادیمیر زلنسکی هم در این فسادها دست داشته و فساد هم بیشتر مربوط میشه به همین فروش گاز اوکراین و اینجور چیزا بوده و اونجا یه سری باجماج گرفته بودن و اینا. و این هستش که مسئله‌ای که بعد بهش توجه کرد اینه که این آقای زلنسکی خیلی وقت هستش که داره این کارا رو میکنه. این فساد چیزی نیستش که الان اتفاق افتاده باشه، ماه پیش اتفاق افتاده باشه. این فساد در جریان بوده. زمانی که رسیدن به مذاکرات پوتین و اوکراین خیلی بالا گرفت، به جای حساسی رسید و اوکراینیا پاشون کردن توی کفش که ما زمین نمیدیم یا مثلا این بندها رو قبول نداریم. اینجا بود که یه دفعه پرونده فساد آقای زلنسکی اومد رو و اینی که مطبوعات به خصوص اروپایی به این قضیه نپرداختن زیاد، شاید به این دلیل ازش که دوست نداشتن به این، یعنی دوست دارن که زلنسکی بمونه هنوز اونجا و این مذاکرات هم به جایی نرسه. و از یه طرف هم ممکنه که بیرون اومدن این پرونده فساد توسط جریان ترامپ بوده باشه. البته مطبوعات آلمان خیلی روی این وایسادن که بگن که بله یه سری NGO، یه سری نهاد غیر انتفاعی که در سال 2014 درست شده بوده توی اوکراین، اونها این پرونده رو دادن بیرون، بنابراین این مثلا خیلی معتبر نیست یا کم اهمیت هست. ولی خب پرونده فساده وقتی که مدرک هستش که این آقا باج گرفته که فلان قرارداد دولتی رو امضا بکنه، این فساد هست و این میتونه دلیل برکناریش بشه. برکناری زلنسکی یعنی که اوکراین، پایان جنگ اوکراین یه قدم نزدیکتر میشه به ما، به دنیا و میتونه که هر چه زودتر اتفاق بیفته. هرچند که اروپایی‌ها، کشورهای اصلی اروپایی مثل فرانسه و انگلیس و آلمان خیلی همراه نیستن برای پایان این جنگ، بر اساس اینی که مطبوعاتشون، واکنش که مطبوعاتشون به این خبر به اصطلاح زلنسکی داشتن. فقط من چیزی که دیدم که توی توییتر مطرح شد، یک شبکه اسکای نیوز انگلستان بود که این خبر رو پوشش داد هم روز اول، ولی بعد از اون دیگه صحبت زیادی نشد و این همون شخص اولی که زلنسکی باش دست داد، همون به اصطلاح وزیر امور داخلی که الان فرار کرده. و خلاصه اینی که زلنسکی هم الان در مزان اتهام فساد هست و احتمالاً برکناری از شغلش. برکناری زلنسکی یعنی اینکه مذاکره، به نظر من برابر با این هستش که مذاکرات صلح اوکراین و روسیه به نتیجه میرسه. و خبر بعدی راجع به ونزوئلا هست. خب ونزوئلا رو ما مدت ها هستش که منتظر حمله، این مدت ها که میگم بوده یک ماهی که الان ما منتظریم، میگیم این هفته آمریکا حمله میکنه، هفته بعد حمله میکنه، میگیم این هفته حمله میکنه، یا 4 هفته ای هستش که منتظریم این هفته حمله کنه آمریکا به ونزوئلا، ولی این اتفاق نمیفته. خیلی نزدیک هست، یعنی سرنگونی مادرو هم، نیکولاس مادرو هم خیلی خیلی نزدیک هست، مثل خامنه ای، مثل زلنسکی. و فقط برای اینکه شما چشمتون آشنا بشه و چشم گوشتون به یه سری اسم آشنا بشه، توی این تروتی که ترامپ زد راجع به ونزوئلا، مشخصا این خانم ریکسی مانسادا رو گفتش که ایشون سوسیالیست و چپه و این مثلا کاندیدای خوبی نیست برای اپوزیسیون ونزوئلا و به جاش این آقای تیتو، ایشون رو آقای تیتو آسترا رو گفتش که این دوست و میهن ملی هست و از این حمایت کرد ترامپ، از این آقای تیتو. حالا ببینیم که چی میشه در ونزوئلا. تحولات ونزوئلا هم جالبه. یه مخرج مشترکی بین ونزوئلا و اوکراین و ایران وجود داره، در چند نکته با هم مشترکن. یکی این که هر سه دارای منابع بزرگ انرژی هستن. اوکراین گاز
ایران و ونزوئلا هم نفت، یعنی پای کمپانیای نفتی گیر هست در تو این ماجرای این سه کشور و هر جا که کمپانی نفتی رد پاشون باشه یعنی رد پای CIA هم هست و CIA هم توی هر سه کشور فعال هست، بوده و هست به خاطر تأمین منافع اون کمپانیای نفتی. و یکی دیگه از مسائل هم مسئله مواد مخدر هست، حالا کوکائین در ونزوئلا و در ایران هم هروئین. این هم یعنی میگن حالا مثلا بیشتر هروئین دنیا در افغانستان تهیه میشه، ولی بدون در دست داشتن دولت ایران نمیشه این هروئین رو از افغانستان رسون به مقصد اصلیش که اروپا باشه. چرا میگم مقصد اصلی؟ چون قیمت هروئین در مثلا ایران و ترکیه 1/10 قیمت هروئین در اروپا است. برای همین همیشه میخوان این مواد مخدر رو برسونن به اروپا. از ونزوئلا اون کوکائین میارن آمریکا، یعنی حتما به مکزیک و بقیه کشور آمریکای جنوبی هم میره، ولی قیمتش در آمریکا گرمی $100، یعنی تو آمریکا به بالاترین قیمت میشه فروخت اینو. برای همین مقصدش باز آمریکای شمالی، آمریکا و کانادا و بعدم اروپا، که یعنی از آمریکا هم خودشون به وسیله همون نهادهای امنیتی و اون شبکه ها میبرن به کمک نهادهای امنیتی. این موضوع در پرونده پروژه کاساندرا خیلی جالبه که هر سه کشور هم توش بودن، یعنی هم ایران هم ونزوئلا هم اوکراین در اون پرونده دخیل بودن. خیلی جالب هستش که توی اون پرونده رو اداره مبارزه با مواد مخدر آمریکا شروع کرد، راه انداخت، به یه جای حساس که رسید خیلی جالبه CIA وارد عمل میشه. CIA زمان اوباما که رئیسش بود آقای جان برنن، که ایشون هم جزو همون سیاستمداران فاسدی هستش که احتمالاً پاش به دادگاه باز بشه امسال میلادی جدید میگم 2026. ایشون میاد جلوی این پرونده رو میگیره و نمیذاره که این پرونده جلوتر بره. حتی رسیدن به اونجا که چند تا از عوامل حزب الله لبنان رو در اروپا در کشور چک دستگیر کردن و منتظر بودن که آمریکا درخواست بکنه، یعنی دولت چک منتظر بود که آمریکا درخواست بکنه که اینو پس بدن به آمریکا، ولی آمریکای اوباما همچین درخواستی رو نکرد، چون وزیر دادگستریش خب بخشی از همون دیپ استیت بودن، خلاصه درخواست نکرد تا اینکه آخر سر تحت با فشار پوتین، اینجوری که تو اون گزارش کاساندرا اومده بود، این آقا رو آزاد کردن، یعنی لبنانیه رو آزاد کردن. من 2 برنامه مشخص راجع به پروژه کاساندرا ساختم روی کانال آپوزیت، اگه علاقه داشتین میتونید برین جستجو کنید و اون برنامه رو ببینید. خیلی با جزئیات بیشتر راجع به این پرونده توضیح دادم اونجا. تعجبم الان اینه که چرا این دولت ترامپ، هم دولت اولش هم این دولت دومش، به این پرونده نپرداختن. نمیدونم گلیچ این پرونده کجا بوده، چه اشکالی داشته که این پرونده رو بهش نپرداختن، پرونده کاساندرا رو 2 مرتبه بازگشایی نکردن، چون همه ارتباطات مواد مخدر رو اینی که چجوری CIA و نهادهای امنیتی کمک کردن پولشویی که در آفریقا میشد، همه اینا تو اون پرونده بود. چرا بهش نپرداختن واقعا برای من سوال هست. و اما یک کاریکاتور خیلی بامزه‌ای دیدم امروز، یکی از دوستان فرستاد برام راجع به برخورد، چون این شنیدم که تازگی‌ها 2 مرتبه مسئله حجاب رو خواست پیش کشیده جمهوری اسلامی و شروع کردن سفت و سخت با حجاب مثلا برخورد کردن، بعد از اینکه یه مدتی ول کرده بودن اینا. به هر حال اینم جالب بود در نوع خودش. بله این عکس هست، جالب هست. این خیلی موضوع جالب بود که ورشکستگی و فقر و تبعیض و نابودی محیط زیست و دیکتاتوری و اختلاس و فساد و فرار مغزها و چپاول منابع و اعدام و رانت و سرکوب و سانسور و همه رو زیر این حجاب میگه قایم کنیم. خیلی کاریکاتور ثبت در تاریخی جالبی بود به نظرم، گفتم اینو با شما به اشتراک بگذارم. نمیدونم کی کشیده این کاریکاتور رو، یعنی نمیتونم امضاشو درست بخونم، فقط 1403 کشیده شده این کاریکاتور. به هر حال چیزی که برای ما مسجل هست و معلوم هست این هستش که ما مردم ایرانو میگم
ما شاهد اعتراضات گسترده‌ای در سال 88 بودیم. بعد 8 سال گذشت، به سال 96 رسیدیم. 2 مرتبه یک موج اعتراضات گسترده در سراسر کشور اتفاق افتاد. 2 مرتبه سرکوب شد، رسیدیم به 98. باز 2 مرتبه یک سری اعتراضات دیگه و بعدم رسیدیم به 401 که یک سری اعتراضات دیگه ای انجام شد که جمهوری اسلامی با ستمگری محض، با شقاوت تونست سرکوب بکنه اینها رو به کمک اندیشکده‌های خارجی. البته من نکته‌ای که میخوام توجهتون بهش جلب بکنم این هستش که اوضاع زندگی مردم ایران 88 به مراتب بهتر بود از 96. 96 به مراتب بهتر بود از 98 و 98 به مراتب بهتر بود از 401 و امروز که 404 باشه به مراتب بدتر از 401 اوضاع. برای همین میخوام این روند فقط توجه بکنیم که هی بدتر و بدتر و بدتر داره میشه. حالا اینکه بشینیم و بازم نظاره‌گر باشیم که باز دوست داشته باشیم که شرایط بدتر رو تجربه بکنیم، دست خود ماست که بایستیم شرایط بدتر رو تجربه بکنیم یا اینکه بالاخره اینو تمومش بکنیم یه جایی. راهاش هم قبلا صحبت شده که چه کارهایی میشه کرد. پله اولش تشکیل گارد جاویدانتونه. شما یا باید بخشی از یه گارد جاویدان باشین یا اینکه برین یه گارد جاویدان درست کنین. یه گروه 4-5 نفره برای خودتون بسازین، 4 تا یار دیگه پیدا بکنین که با خودتون بشه 5 تا و هر کاری، هر گونه فعالیتی در شبکه‌های اجتماعی خواستین فعالیت بکنین، فعالیت اعتراضی بکنین. ما با الان باید فعالیت اعتراضی بیشتری داشته باشیم برای اینکه بتونیم این چرخه رو تموم بکنیم، برای اینکه شرایط بدتر رو تجربه نکنیم. چون هر چی با جمهوری اسلامی جلوتر بریم شرایط بدتر رو تجربه میکنیم. این تجربه همین حداقل 15 سال گذشته است. البته کل 46 سال یه جورایی اینو میشه نشون داد توش، ولی حداقل این 15 سال گذشته به طور خیلی ملموس، خیلی هم لازم نیست کتاب تاریخی بخونین، همین چیزی که خودتون تجربه کردین میتونین ببینین که خب شرایط بدتر شده. و خب جنگل ها رو دارن آتیش میزنن، جنگل ها رو قبلا هم نابود میکردن، جنگل ها رو آتیش میزنن. آلودگی هوا یه طرف که اصلا دیگه چشو نمیبینی. یقاً با دوستان صحبت میکنم میگه آقا مثلا از ما یه رب میریم بیرون چشام میسوزه. خب این آلودگی هوا روی روح و روان مردم اثر میذاره، روح و روان کسانی که در این شهرهای بزرگ مخصوصا زندگی میکنن اثر میذاره دیگه. این خودش یکی از بدترین اتفاقاتی که میتونه برای آدم بیفته. توهین به ایران میاد، نمیدونم حالا در طول این سالها همیشه به فرهنگ ایران دست درازی شده، توهین شده و الان هم یه سری سلبریتی موضوع رو به خدمت میگیرن. سلبریتی پولکی رو که اینترنت سفیدم دارن به خدمت میگیرن و میان به فرهنگ ایران توهین میکنن، تحقیر میکنن. الان هم که آخر سر 2 مرتبه حجاب رو، مسئله حجاب پیش کشیدن. خب هست، همه اینها دلیل اعتراض هست، اما باید اعتراضاتمون رو یک کاسه بکنیم. در اون برنامه‌ای که آخرین برنامه‌ای که قبل از این برنامه ساختم راجب که گفتم یک برنامه حسیه، راجب این بود که چطور این اعتراضات رو ما یک کاسه بکنیم. روی مسئله دزدی دست گذاشتم، گفتم که آقا این داستان دزدی اون چیزی هستش که ما میتونیم به یک توافق جمعی برسیم روش. یعنی مسئله دزدی وقتی که مشخص بکنیم چقدر از پولهای ما دزدیده شده و ما هدفمون فقط این هستش که همین پولها رو برگردونیم. خب اینا که بر نمیگردونن و این یک خط مستقیمه بین دزدهای داخلی و دزدهای خارجی. یعنی جمهوری اسلامی اینجا مشخص میشه که داره دقیقاً برای کیا کار میکنه. این پولهایی که از ایران خارج میشه کجا میره و کجاها میمونه؟ بیشتر این پولها توی بانک ها مونده. هم از زمان خاوری که دیگه علنی شد این دزدی‌ها، چه بابک زنجانی باشه چه الان این علی انصاری و همینجوری به ترتیب، چون محسن پهلوان مقدم، چون مؤسسه کاسپیان، همه اینایی که دزدی کردن از ایران خارج کردن، ریال از ایران خارج نکردن، دلار از ایران خارج کردن و این دلارهایی که مال من و شما بوده از تو حساب‌های بانکی ما دزدی کردن و بردن خارج و الان هم توی یه سری حساب‌های خارجی خوابیده. ما باید اینا رو ردیابی کنیم، بعد به صورت حقوقی بریم دنبالش. کف خیابون هم میشه به این مسئله اعتراض کرد، مطالبه کرد که این پولهای دزدی رو برگردونید. حالا تو برنامه قبلی من خیلی
بیشتر راجبش صحبت کردم و بیشتر باز کردم. ایده من بود برای که بتونیم از یه جای مشخص که بتونیم این اعتراضاتمون رو یک کاسه بکنیم. زور اعتراضات بیشتر میشه، هر چقدر بیشتر یک کاسه بشه، تمرکز کنیم روی یک نقطه، مطمئن باشیم که نتیجه بهتری میگیریم. به هر حال سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا ایداری بعد، بدرود.